چله تابستونه، مثل اسم تو وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. سلام سلام سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شنبه شبا از یوتیوب، اینستاگرام و این شبکه‌ها که این زیر می‌بینین در خدمت شما. تیم ما برای اینکه این برنامه با کیفیت تلویزیونی آماده بشه و بره روی ماهواره تا هموطنان داخل که به اینترنت آزاد دسترسی ندارن بتونن برنامه رو راحت تماشا بکنن، خیلی تلاش کرده و سختی کشیده که نوش جون هموطنان عزیزمون. ولی از دوستانی که امکان تماشای آنلاین رو دارن خواهش میکنم حتما برنامه رو از روی یوتیوب ببینین که کمکی هم باشه به برنامه مستقل ما. به کانال یوتیوب ما بپیوندین و اگه حال کردین و امکانش هم داشتین اون بخش اشتراک هم یه نگاه کنید، شاید مهرش به دلتون افتاد. برنامه روی یوتیوب هم زیرنویس انگلیسی داره هم دوبله انگلیسی که توی ستینگش میتونید تنظیم کنید. دمتون گرم. اما حاضرین برای برنامه این هفته؟ اما بریم برای برنامه‌ای که این هفته براتون در نظر خب تبریک میگم به عزیزان جنگ طلب که هیدر کنان زیر باد پنکه و آبپاش میدون ولیعصر تهران بالاخره بمب و موشک و بیبرقی و بیابی واسه مردم جنوب برمغان آوردن. تازه الان طلبکار هم هستن که چرا توی ارتحالیده جدید که ما ارازش عزادار بودیم ملت پا شدن رفتن شمال دلی از عزا در بیارن. صحبتم اون دوست عزیزیه که الان شماله و تعطیلاتم با هم متصل کرده، چهارشنبه رو مرخصی گرفته و یه هفته است اونجاست. دوست عزیز تو همونجا بمون. خیلی ببخشید، واقعا ما فکر میکردیم در اعتقادات شما فقط ختنه اجباریه، نگو ختم هم اجباریه. تا الان فقط واسه جوجه سیخ کردن مردم تو شمال سیخ نکرده بودید که الحمدلله تیکه این یکی رو هم زدین. ولی بدون اگه شهید خامنه‌ای دیکتاتور بود بستن تهران شمال کاری نداشت و اجباری کردن قم نجف. آرواره. البته واسه دیکتاتور بودن نیازه که زنده هم باشی، وگرنه که توی دوره حیاتش 10 سال واسه سالروز کوروش بزرگ مسیر تخت جمشید رو میبستن. دیگه بستن جاده شمال خیلی چیز دور از ذهنی نیست. مؤمن شبیه زن بارداریست که سالها چشم انتظار بچه بوده، بعد از 1000 دوا و درمون خدا بهش عنایت کرده، بعد این بچه در یه وضعی هم هست طبیب گفته باید فقط استراحت کنی. حاجی من نمیدونم چرا همه تشبیهات و مثالها و استعاره‌های شما در حوزه زنان و زایمان تعریف میشه. حالا واسه یه نصیحت ساده مؤمنین رو حامله نمی‌کردی هم اتفاقی نمی‌افتاد. این مادر چطوری از خودش حراست میکنه؟ هر جایی نمیشینه، خم نمیشه، مراقبت میکنه. مؤمن همینقدر اهل احتیاط. بله، مؤمن اونقدر اهل احتیاطه که هر جایی نباید خم شه، به خصوص وقتی در محضر استاد طوسی قرار میگیره. البته در جاهای دیگه هم نباید خم شه مگر به قصد قنبل قهرمانانه. موزه‌گیریاش هیجان زده نمیشه، جو نمیفت. باور کنید تو بعضی از موزه‌گیری‌های اجتماعی من از بعضی از رفقای حزب الله جویا میشم، اصلا طرف نمیدونه دعوا چیه، بعد استوری میذاره منم فوش میدم. داداش داری به چی فوش میدی؟ نمیدونم، اجمالا حتما کار بدی کرده دیگه. خب این ویژگی مشترک همه گله‌های گوسفنده دیگه. یکیشون سر خر و کج بکنه بره به یه سمتی، بقیه هم به کنان میرن همون سمت. اصلا واسه همینه که شغلی به اسم مقام معظم چوپانی تعریف شده. حاج آقا یه سال مردونه خدا وکیلی، تا کی می‌خوای از این مردم سوء استفاده بکنی؟ چه سوال احمقانه‌ای. مثل اینه که کرم کونت بپرسی تا کی میخوای اون تو بمونی و اذیت کنی. خب معلومه دیگه، تا وقتی که ضد انگل نخوردی و درمانش نکردی. چی یاد میده تو حوزه علمی خدا وکیلی؟ دقیقاً همینا رو یاد میدم.
تو حوزه چی یاد میدن؟ نمیدونی یعنی؟ اصول و مبانی روزخوانی، چگونه مفتخوری کنیم 2، مهندسی ورود به مسترا، آشنایی با استبرا و استمنا و از همه مهمتر شکوه شوهر خواهر همسرداری. حاجی این مردم گناه دارن. تا کی بیان تو خیابون؟ واقعا مردم گناه دارن. به خاطر همینم اومدن. یعنی خودشون فهمیدن چون گناه دارن باید بیان. به خاطر اینکه از حق خودشون دفاع کنن. اصلا یه زومی ورود میکنه اصلا دهنا بسته میشه. حالا شانس آوردین تازه از زاویه روبرو وارد شد، دهنت بسته شد. مواظب باش از زاویه پشت وارد نشه که اون موقع خروجیت بسته میشه. این ملت هم برای همین اینجا. برای اینکه ایران از دست اختلاسگرا در بیارن. ریشه آخوندا رو بزنن چی؟ ریشه آخوندارم بزنن جلو اختلاسگرا بگیرن ما حاضریم. آخه ریشه آخوندا رو بزنن که دیگه نیاز نیست ریشه اختلاسگرا رو هم بزنن. چون اونا ریشهشون تو همون ریشه آخوندی شماست. ریشه شما رو بزنیم اونا هم ریشه کن میشن. این عمامه رو میبینی؟ این کفن ماست. عجب. من نمیدونم شما که اینقدر از جان گذشته و دست از دنیا شسته و آماده مرگید، پس چرا میانگین طول عمریتون از میانگین عمر لاک پشتان بیشتره؟ این مردن شما آخوندام شده عین ثبت نام پویش جانفدا. توی تئوری خیلی خوبه، منتها خیلی سخت عملیاتی میشه. جمله میگم نظر تو بگو. یه تا آخوند کفن نشود این وطن راست میگه. البته در اینجا آخوند به مفهومی فراتر از آخوند اشاره میکنه که شامل هر گونه طلبه و بسیجی و سپاهی و اصلاح طلب و اصولگرا و سایر موجودات ارزشی میشه. شوهر قحط بود؟ آخه این چه شغلیه لانچر؟ مامان تو رو خدا بس کن. من قد کافی دلتنگ هستم. ایمانشو نمیبینی؟ قویه آقامون. خب شاید الان خندتون گرفته، میگید این چه کاریه این میکنه؟ چیه اسمش؟ استندآپ کمدیه؟ مونولوگه؟ تئاتر چیه؟ باید بگم خدمتتون که ما در ادبیات نمایشی یه چیزی داریم به اسم پرفورمنس. به این کاری که الهام خانم داره انجام میده میگن زرفورمنس که زیر شاخه ادبیات مالشیه. من یه آدم سیر بهتون نشون بدم. والا تو جمعی که تو هستی اگه بتونی فقط یه آدم به ما نشون بدی هنر کردی دیگه. سیر و گشنش مهم نیست. خبرنگاره اومد به امام راحل گفتش که احساست چیه داری برمیگردی؟ این همه مردم اومدن استقبالت. ابوالفضل گفت هیچ. این عاطفی ترین آدمی بوده که من دیدم. تو کجا اینقدر سیری؟ سیری؟ تو واقعا به این رفتار میگی سیری؟ ولی ما به این رفتار میگیم کینه ای. آغوش کیو تجربه کرده که بغل 20 میلیون نفر آدم نمیره؟ بابا طرف گواندا که تبعید نبوده، پاریس بوده. ملت خودشونو جر میدن یه هفته برن اونجا سفر. این چند ماه اونجا مفت میخورده و میخوابیده و باغبونی میکرده، فاندش هم میگرفته براش. یهو بهش گفتن حاجی جدی انقلاب شد، پاشو برگرد ایران. خب معلومه حالا حوصله هیچکی رو نداره تو اون هست. اصلا خداحافظی در کار نیست. ما تازه با آقا شروع داریم میکنیم. داره بابا داره. تازه روند تولید محتوا شروع شده. خداحافظی چیه؟ سلام بر آهنگ‌های جدید، سلام بر سریال‌های تازه، سلام بر خاطرات ساختگی، سلام بر مستندهای تخمی تخیلی، سلام بر داستان‌های کون درآوردی. حنجره من سر شارت حاج قاسم آسیب دید. سالار عقیلی همین روزا رو میدید رفت حنجره‌شو بیمه کرد دیگه. حلقوم شما چی کم از کون جنیفر داره؟ جفتش منبع درآمده دیگه. رسیدم محضر آقا، گفتم آقا جان من حنجرم آسیب دیده. دستشون گذاشتن رو حنجره من دستشون گذاشتن حنجره من. فکر می‌کنم حمد خوندن. خب آقا اگه اینقدر دست شفا بخشی داشت بهتر نبود یه حمدی سوره‌ای چارقلی چیزی میخوند اون یکی دست خودش هم شفا میداد؟ من تا همین امروز که جلوی شما نشستم حتی یک بار برای مثلا عمل جراحی نمیگفتن 100% باید جراحی بشه حنجره. جراحی چرا؟ بابا خواننده اپرا که نیستی، مداحی. میخوای یه عربده بکشی دیگه. حنجره هرچی زخمی‌تر و صدا هرچی تخمی‌تر و گوش خراش‌تر و گرفته‌تر، پاکت پولت هم توپل‌تر. خانم‌ها میخوان چادر بخرند، وقتی رفتن مغازه نگن چادر بده،
بگن جادور بده، یعنی جای دور، جای صدف، جای مروارید. به چادر بگن جادور؟ خب پس شما آخونده هم از این بعد میرید بازار لباس بخرید نگید ابا عمامه بده، بگید جاخل بده، یعنی جای کسخل. در یک برنامه تلویزیونی در ماه مبارک رمضان از من سوال شد که در مسیر کار خیر حاضری از عزیزترین داشته‌هات عبور کنی؟ من گفتم بله. گفتن ما میدونیم که یک داشته‌ای داری که برات خیلی عزیزه، حاضر اون رو تو این مسیر هزینه کنی؟ انگشتری که حضرت آقا به شما دادن. واقعا یه چند ثانیه‌ای راستشو بخواین نمیتونستم با خودم کنار بیام، ولی پذیرفتم و اون انگشتر به همت عالی حدود 100 میلیون تومان فروخته شد. بابا ولمون کن تو رو خدا، تازه با همت عالی شده 100 میلیون؟ سمساری میرفتی که ازت بیشتر برمی‌داشتن. والا احمدی نژاد تو زردتون یه پژو آخوندی دو رنگ موتور تعویض داشت، 10 سال پیش حراجش کرد 2 میلیارد تومان پول دادم بابتش. این توافقی که انجام شده اگه بعدا شما مفادش با خبر بشید ببینید اون 10 تا شروط رهبری داخلش نبوده، چه حسی پیدا می‌کنید؟ رفتن مذاکره کردن، توافق کردن، تفاهمنامه نوشتن، امضا کردن، بعد همون تفاهمنامه رو نقضش کردن، دوباره جنگیدن. بعد شما هنوز دنبال شروط 10گانه اید؟ اون شروط رو به قول چراغ جادو هم بگی برامون محقق کن، فردا استعفانامه‌شو میکوبه رو میز. بعد شما از عباس شاورما انتظار دارید برآوردش کنه؟ اون دیگه والا توافق نیست، اون خیانته. خیانت به تک تک این مردمی که 100 شب تموم از خواب و خوراک و برنامه زندگیشون زدن وایسادن تو خیابون مطالبه کردن. وجدانم خوب چیزیه؟ این عشق و حالی که این مدت شما کف خیابون کردی توریستا توی هتلای 5 ستاره آنتالیا هم پیدا نمی‌کنن. همین برنامه رو می‌خواستین 7 شب و 7 روز از آژانس مسافرتی بخرید، بالای 200 تومن براتون در میومد. منت چیو میذاری؟ ماشاءالله اون فاتی کماندوهای آخر میدون حال میکنن. الهی قربون اون شراره های آتشی که از روسریتون بیرون اومده برم من. نوشته که آقای واشقانی من خیلی برای شما احترام قائل بودم تو برنامه مافیا و فلان. الان هم داره همون مافیا و فلان رو یه جوری بازی میکنه دیگه. اینجوری وانمود میکنه که سفیده، ولی خب شهروندا بعد از 18 و 19 دی دیگه آگاه شدن، همه اعضای ساید سیاه رو کامل شناختن. ولی چی شد که ترجیح دادی منفور بشی و پول و شهرت چقدر ارزش داشت که پشت جمهوری اسلامی وایستی اینا رفتنی هن و خودت رو فروختی به جنایتکاران 18 و 19 دی؟ بابا گفتم که اینا مافیان. آدمی که یار فروشی میکنه بعید نیست خود فروشی هم بکنه. الان دیده بهش تارگت زدید داره نوار خالی پر میکنه، ولی شما رد خون جاویدنام ها رو بگیرید و بهش اجازه کره‌گیری ندین، نه به این نه به یاراش. من و شما در مورد این خونه که اسمش ایرانه با هم اختلاف نظر داریم. خب از یک خارجی کسی کمکی بخواهد برای حل مشکل این خونه، من با این مشکل دارم. مگر می شود برای حل کردن مسائلش تو بیای از من غریبه کمک بخوای و بگی به کشور من حمله کن چون من زورم به داداشم نمیرسه؟ آها ببین، داداشه اگه از اون داداشه لاشی اراذل اوباش معتاد دست بزندار باشه که واسه خونه و خانواده آبرو توی محل نذاشته، آره خب آدم ممکنه دست به دامن در و همسایه بشه برای کمک. اما وقتی من 19 سالم بود آدم معروفی بودم، منو با انگشت نشون میدادن تو خیابون. بعد این مصاحبه الانم که 60 سالته بری تو خیابون بازم با انگشت نشونت میدن، فقط این دفعه میگه این بازیگر خای ماله که رفته بود برنامه واشقانی. برای من حکم اومد. خب این زن سلبریتی سگباز رو از جلوی دوربین بکشید بیرون. اون مال گذشته ها بود. الان همون سگ رو یه تیشرت تنش کنن که روش نوشته باشه نه سازش نه تسلیم نه برد با آمریکا، میارنش تو تلویزیون باش مصاحبه میکنن، بهش تشویقی هم میدن. شهره سلطانی سپاهیه، خب شوهرش هم سپاهیه، خواهرزاده هاش هم سپاهیان و همه کلاهبردار. سال 60 همه میمدن رو در دیوار ما مینوشتن مرگ بر ساواکی چون پدر من ارتشی بود. خب یعنی ما باید همه جوره بخوریم؟
نه همه جوره نه. الان چون احتمالاً آخرین روزهاییه که سفره انقلاب پهنه، همه دارن 2 لپی میخورن. شما چون یکم دیر رسیدی 3 لپی بخور که عقب نمونی. اینقدر مردم رو ساکت نکنید، آهنگ بذاره روی شعارهای مردم. چرا وقتی مردم شعار میدن آهنگ میذاره صدا سیما؟ چرا اینقدر مردم رو ساکت میکنید؟ برای چی روی شعارهای مردم آهنگ میذارید؟ رو شعارهای تجمعات ارازشی آهنگ میذارن؟ خیلی کار غلط و اشتباهیه. روی تصاویر اونا آهنگ نباید گذاشت که، باید دوبله راز بقا گذاشت. موجوداتی که در تصویر مشاهده میکنید ارزشی نام دارند. این موجودات که از ساندیس تغذیه میکنند بسیار بسیار خطرناک هستند و گاهی حتی پاچه رفقای خودشان را هم به وحشیانه ترین شکل ممکن گاز میگیرند. یهودی‌ها صدا سیما رو اداره کنن همین میشه. از یه چیز این صدا و سیما من واقعا خوشم میاد. اونم اینه که همه ایرانی ها با هر نظر و سلیقه و گرایشی میتونن حول محور تنفر ازش به اتحاد برسن. یعنی نه مردم ازش راضی‌ان، نه ارازشه ازش راضی‌ان، نه مسئولین، نه اصلاح طلبا، نه اصولگراها، نه اپوزیسیون، نه اون، نه. من فکر میکنم به زودی خود رئیس صدا و سیما بیاد توی تلویزیون بگه ای ریدم تو اون صدا و سیمایی که من رئیسشم. واقعا این جماعت توی هر چیزی عقب افتاده باشن ولی توی تولید شعار نامبر 1 جهانن. هر بحرانی پیش بیاد سریع خودشون رو شعار تراپی میکنن، یه هفته نکشته با شرایط جدید کنار میان. همین الان اگه ترامپ عصبی بشه بزنه نیروگاه‌های مملکت رو بفرسته هوا، این ابله‌ها فرداش کف خیابون دارن شعار میدن نه کولر نه پنکه، فقط بستن تنگه. در ایران 93 میلیون لانچر هست. اگر آمریکا 20,000 لانچر داره، ایران 93 میلیون لانچر داره. هر ایرانی یک لانچره. دیگه میخوای ما رو که چشم دیدن شما رو نداریم جزو لانچراتون حساب نکن. ما اگه لانچر هم باشیم اون لولمون که شلیک میکنه تو حلق شما ارازشه است. من که میگم اصلا از خود برادران و خواهران ارزشی هم به عنوان موشک میشه استفاده کرد. یعنی با توجه به بوی گندی که میدن به عنوان سلاح شیمیایی بذاریدشون توی منجنیق پرتشون کنین سمت دشمن. شنیدم آقای پزشکیان ناراحت شده که توی خیابون مردم بهش گفتن مرگ بر سازشگر. آقا شما با امضای قاتل رهبر ما با افتخار عکس گرفتید. این پزشکیان از روزی که اومده یه روز خوش ندیده. همون روز اول که برادر تروریستش اسماعیل هنیه رو ترور کردن، بعد که جنگ شد 12 روز قایم شده بود، بعد آقاش نذاش مذاکره کنه، بعد دیماه شد طفل معصوم مجبور شد مردم رو قتل عام کنه، بعد دوباره جنگ شد بردنش زیر زمین، بعدم مذاکره شد همه رو بردن این طفلی رو نبردن، آخرم کاغذ رو دادن دستش گفتن امضا کن گردن بگیر همه کار تو بوده. همین که با لباس زن فرار نمی‌کنی برو خودتو شوک کن. همین که مردم هنوز آتیشتون نزدن برید خودتون رو شوک کنید. زن ارزشی موجودیه که برای تحقیر یه مرد ارزشی میرینه به ارزش‌های خودش. لباس زن بپوشه؟ کی؟ پوزیده؟ من بعید میدونم دخترش اجازه بده این بابا از 100 متری هر چیزی که مربوط به جنس مخالف باشه رد بشه، چه برسه لباس زنونه بپوشه که یهو دلش هوای تجدید فراش هم بکنه. من همه الان بدونم هر کسی ترامپ را بکشه به ابوالفضل به خون آقام خونمو بهش هدیه میدم. عکسمو به همه جا بگیم. عکستو به همه جا بگیم؟ چجوری؟ من میگم اصلا به این کارا نیاز نیست. اگه عکستو به خود ترامپ نشون بدن بگن این خانومه واسه سر جایزه گذاشته، خودش سکته میکنه میفته میمیره. من یه خونه بیشتر ندارم فدای آقام باشه. خونه که چیزی نیست. شما نسل 57 خیلی وقت پیش در راه انقلاب بالا خونه را هم فدا کردید رفت. امروز حق این ملت دفاع از این جایگاه، از این سرمایه بزرگ با انتقام است و وظیفه مسئولین پیگیری اینه. انتقام حق ملت و وظیفه مسئولینه. باید این رو پیگیری کنن. مسئولین دقیقاً چجوری انتقام بگیرن از ترامپ؟ حالا وزیر خارجه و وزیر دفاع و اینا یه چیزی، وزیر کشاورزی چی کار میتونه بکنه؟ عین حسن کچل از کنگره آمریکا سیب بچینه رو زمین تا تهران؟ این ملت بودند
که در پای لانچرها و در خیابانهای کشور تمام آرزوهای کجندیشان را باطل کردند. همین مردم باید ببینیم که امروز چه میگویند. خدمت کسانی که نمیدونن ایشون گوزه کدوم، ببخشید یعنی نوه کدوم مسئوله، باید بگم ایشون یادگار عمامه. یه 40-50 سالی هم سن داره، ولی خب همونطور که خواهید دید اونقدر بودجه میلیاردی دفتر نشر آثار عمام بهش ساخته که عین جوون 18 ساله یه تار موی سفید نداره. واقعا که با جناق خوب تمام ماجراست. اگر اینها دم از انتقام گرفتن از خون شهید و برای انتقام گرفتن از خون سید علی خمینی شعار میدهند و فریاد میزنند، بگوییم اینها دیگه تندرو هستند، اینها دیگه افراطی هستند. همسن منه ها، من ریش بذارم عین بابا بزرگشم. راست میگه تندرو چیه؟ مگه خلخالی رفیق فاب بابا بزرگش تندرو بود؟ تندرویی نداشت، اتفاقا خیلی با آرامش و خونسردی آدم رو اعدام میکرد. افراطی هم نبود، یه مقدار فقط سایکوتیک بود که واسه همون اواخر هم دیگه اگه زمینگیر نشده بود یهو میدیدی خود امام هم به عنوان ضد انقلاب آویزون میکرد. نخیر، اینها همانهایی بودند که کشور شما را حفظ کردند، اینها همانهایی بودند که ناموس شما را حفظ کردند و همینهایی هستند که فریاد مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیلشان همین امروز هم گوش همه را کر کرده است. البته این فریاد مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل فقط منجر به کر شدن گوش بقیه نشده ها، باعث پاره شدن کون خودتون هم شده. اون مسئولی که بخوابد و در فکر انتقام رهبر شهید نباشد باید به وجدان خودش شک بکند. حالا در حد فکر کردن قبل خواب رو احتمالاً همه مسئولین اوکی باشن، فقط باید حواسشون باشه توی خواب از لذت انتقام جویی زیاد یهو غسل واجب نشن. شما هم اگه میخواین حتما قبل خواب به انتقام فکر کنن، به نظرم یه لالایی انقلابی باید واسهشون بخونید. گل زود خوابی مثل همیشه، بی بی جون ساکت خوابیده پیشش، لا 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 لایی لا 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 لایی. مذاکره یعنی جنگ. الحق و الانصاف که نوه خلف امام راحلی، اون با جمله طوری نکنید که طوری بشود که دشمن فکر کند طوری شده زبان ادبیات فارسی رو متحول کرد تا هم الان با این مذاکره یعنی جنگ مفهوم کلمات رو برامون امامیزه کردی. ما امروز میخوایم این ننگنامه رو که امام عزیز ما فرمود، تفاهم نامه بین رئیس جمهوران ایران با آمریکا، میخوایم این ننگنامه رو آتیش بزنیم. حالا شما هی پرچم آتیش بزنید، برجام آتیش بزنید، عروسک آتیش بزنید، سفارت آتیش بزنید، اونم میاد پدر جدتون آتیش میزنه. سرشو میخواین یا زنشو؟ اگه سرشو میخواین که خب این که دیگه اینقدر دعوا کردن نداره. چرا از مسئولین مطالبه میکنید؟ به خود ترامپ بگین تقدیمتون میکنه. نبایستی ترامپ رو طرف مذاکره قرار میدادیم اصلا. حالا ممکنه گفته بشه که خب پس چه بکنیم؟ ابی نداره، میتونستیم تحقیرش کنیم. دیگر این که بایستی ما یکی از خواسته هامون توی تفاهم نامه تحویل ترامپ باشه. خب اینجوری که نمیشه توافق کرد. باید در ازای تحویل ترامپ شما هم یه چیزی به اونا تحویل بدید دیگه، کالا به کالا. مثلا بگید شما ترامپو بدید، ما هم یه محمد سامتینگ میدیم دستتون، مثلا ظریف و عراقچی و پزشکیان هم به عنوان تستر اشانتیون میدیم روش، تا از کارتون مقواییش هم بتونید به عنوان رهبر استفاده کنید. من شنیدم که وارد ترکیه شده اگه اشتباه نکنم. الان بهترین وقته. الان یه مرد میخواد، یه مرد میخواد، یه جگردار میخواد نماینده همه شیعیان امیرالمومنین بشه، خونخواه آقای ما بشه، خونخواه حاج قاسم بشه، انتقام همه رو بگیره انشالله. یعنی حتی حاضر نیستین تو گنده گوزیاتون هم از خودتون مایه بذارید، میگین کاش یکی پیدا بشه بره طرفو بکشه.
والا ما با شناختی که از میزان ندید بدید بودن شما جماعت انقلابی داریم، اون شیرمرد جیگردار به محض اینکه پاش برسه به خاک ترکیه یه جوری کف خیابونای استانبول دنبال داف روسی میگرده که کلا قضیه خونخواهی و انتقام میره هوا. والله العلی العظیم به همه مقدسات خودم قسم، بتونم از دستم برمیاد میرم ترامپ رو ترور میکنم، شک نکنید. باشه آقا باشه، ما همه این که به قیافت نگاه کنیم میفهمیم تروریستی، دیگه نیاز به این همه تبلیغ و مارکتینگ نداره که. ولی خب از پشت تلویزیون و روی منبر و داخل روزه نهایتا میتونید بکوبید به سینه‌تون و نفرینش کنید. همینجوری وایرلس کسی ترور نمیشه. به درک واصل شدن لیندسی گراهام، سناتور جنگ طلب و ضد ایرانی آمریکا رو به ملت بزرگ ایران شاد باش عرض میکنم. یه جوری از مرگ طبیعی یارو خوشحالین و عروسی عمتون رو گرفتین که انگار اسرائیل عضو بسیج بوده و واسه خونخواهی آقاتون رفته جون طرفو گرفته. آخه دیگه شطوری که در خونه همه میخوابه رو که نمیتونین بیارینش جزو دستاوردهای محور مقاومت. این من تقاضا میکنم از دوستانی که مخالف مذاکرات هستن صبر و حوصله بکنن. این مذاکرات خود آمریکایی‌ها از بین میبرن. این اصلا اونو نمیذارن این به نتیجه برسه. واقعا تدبیر و درایت فیلد مارشال محسن رضایی مثال زدنیه. البته این مصاحبه یه بخش سانسور شده هم داره که فیلد مارشال فرمودن از دوستانی که مخالف جمهوری اسلامی هستن هم تقاضا میکنم صبر و حوصله بکنن. ما خودمون انقدر خریت میکنیم که آخرش سقوط کنیم، نگران نباشیم. خود من خیلی معترض بودم، میگفتم چرا هزینه های بیت المال میره برای مثلا غزه، میره برای لبنان. الان میفهمم که ایشون با درایتشون جنگ رو خارج از ایران نگه داشته بودن. البته یه سری هم هستن که میگن نه تنها جنگ رو خارج از ایران نگه نداشته بودن، بلکه جنگی که خارج از ایران بود و به ما هیچ ربطی نداشت رو هم کشوندن داخل ایران. درایتش هم که تو همون دقیقه اول جنگ کردن. تازه فهمیدیم پدری بالای سرمون بود که هیچ وقت گله نکرد اما حواسش به همه ما بودش. اینم از ویژگی‌های منحصر به فرد شما بلاگرهای پدرسوخته است که همزمان هم میتونید بی پدر باشید هم چل پدر. اتحادیه اروپا گفته در صورت تغییر ندادن قابلیت‌های اعتیادآور اینستاگرام و فیسبوک با جریمه‌های سنگین روبرو میشید. بی خیال آقا، لقب اعتیادآور به اینستاگرام و فیسبوک ندین خواهشن. 4 روز دیگه میبینید حداد عادل گوشیشو انداخته توی لیوان چایی داره حلش میکنه، به جای چای تریاک جای تیک تاک بخوره. میبینید چجوری تحمل نمی‌کنن؟ تکنولوژی دیگه، چیکار دارید؟ بذارید جوونه، میخواد پیشرفت کنه، میخواد ببینه دنیا چه خبره، بعد دسترسی آزاد به اطلاعات داشته باشه. به شما چه که بخواید طبقه بندی بکنین؟ باز شروع شد. باز 2 روز آتش بس شد. پژوهشگران اروپایی فهمیدن اینستاگرام برای جوونا ضرر داره. دانشمندان ژاپنی کشف کردن واتساپ سرطانزاست. البته جوون اروپایی اگه مغز اقتصادی داشته باشه از همون محدودیت اطلاعات و قطعی اینترنت میتونه پول در بیاره. پولی که الان توی فروش VPN و فیلتر شکن هست، توی صادرات نفت و گاز نیست. فقط لازمه یکم ننه رانتی باشی. اگر امریکایی‌ها جنگ بار سوم رو علیه ما آغاز کردن، با اولین شلیکشون پیشنهاد من این هست که ما جنگ زمینی رو آغاز کنیم. یعنی رزمندگان ما اقدام کنن به گرفتن پایگاه‌های امریکا در منطقه. کلش آف کلنز مگه زارد اتک بزنی به پایگاه دشمن؟ البته ما مشکلی نداریم، ما خیلی خوبه اگر با اولین شلیک دشمن جنگ زمینی رو آغاز کنید. تنها مشکلش اینه که همون 10 دقیقه اول همه فرمانده هاتون همگی میپیوندن به تیم اسماعیل هنیه و حسن نصرالله و یحیی سنوار. دیگه اون وقت کسی نیست که به رزمندگان غیور دستور بده برن پایگاه‌های آمریکایی رو تسخیر کنن. من یه تعبیری راجع به مذاکرات بکنم. این مذاکرات برای ما آقای خسروی مثل اکل میته است. البته بعضیا مثلا شاید شربت شیرین بخوان تعبیر کنن. شربت شیرین که خوبه، اما قالیباف با مذاکرات عین ظرف عسل سر سفره عقد برخورد میکنه. طفلی خیلی هم تلاش داره انگشت عسلی رو یه جوری بکنه تو دهن عراضشه، ولی خب متاسفانه اونا فقط بلدن گاز بگیرن.
اکل میته برای اون جوانایی که حالا شاید با این کلمه آشنا نباشن، خوردن گوشت مردار و میته که بله در بیابان اگر کسی از گرسنگی داره میمیره، اگر یه الاغ مرده اونجا افتاده اتفاقا واجبه که گوشت اون بخوره زنده بمونه. یعنی الان مذاکره با آمریکا واسهتون مثل گوشت الاغ مرده میمونه؟ خب این خیلی بده که خوردن گوشت خر در مورد شما حکم هانیبالیزم و هم نوخاری رو داره و حرام اندر حرام اندر حرامه. ما تشخیصمون، تشخیص نظام، تشخیص رهبری این بود که در یه مقطعی مثل اکل میته این گفتگوها با دشمن صورت بگیره به دلایلی که در سراسر جهان بازتاب‌های خوبی به عنوان بازدارندگی‌های روانی رسانه‌ای در واقع داشته باشه. آره واقعا بازتاب خوبی داشته. این سبک با دست پس بزن با پا پیش بکشتون در مذاکرات یه جوری جامعه جهانی رو علیهتون بسیج کرده که این دفعه اگر جنگ جدی شه از عراق و یمن و غزه با موشک‌های خودتون بهتون حمله میکنن. ضربه دشمن هیچ اثری نخواهد داشت و به معنای واقعی کلمه دشمن هیچ غلطی نخواهد توانست بکند. خب سوال من اینه که غلطی کرده یا نکرده؟ دشمن چی کار کرد؟ چه بد کرد؟ غلط کرد که جنگ کرد، همه رو در به در کرد، شما رو بی پدر کرد. دیگه حالی به قالی میمونه نه والله، احوالی به قالی میمونه نه بالله. هیچ غلطی، یعنی اگر شما بیستید طرح و درست جلو ببرید او به اهدافش نمیرسه، شما به اهدافتون میرسید. معناش آها، پس دشمن هیچ غلطی نمیتواند بکند، یعنی بذاریم دشمن هر غلطی دلش خواست بکند و انقدر بکند که دیگر اصلا غلطی واسه کردن باقی نمونه و ما پیروز شیم. هزینه زدن آقا چقدر برای آمریکا؟ اینو یکی برای من توضیح بده. زدن رهبر شیعه هزینهش برای امریکایی‌ها چقدر است؟ نمیدونم. آخه به این راحتی که قابل محاسبه نیست هزینهش. باید قیمت لحظه‌ای ذرت و گندم و چوسفیل و آردن و خودچی رو بدونیم که بشه دقیق حساب کرد. باید خیلی باشه. این باید خیلی چقدره؟ کجاست؟ کی تعیینش میکنه؟ فکر کنم وزارت کشاورزی یا اتحادیه صنف فروشندگان غلات و حبوبات بتونن در این زمینه کمک کنن. ما در کشور سومالی رو خیلی، مثلا کنیا یا مثلا خیلی اینها ذخایر استراتژیک نظام هم به وقتش میان بیرون. بزرگ و کوچیکتون رو شخم زدن، شما هنوز منتظرید ذخایرتون بیان بیرون؟ هویج کاشتین مگه؟ الان در حوزه کنیا شما چقدر میدانید؟ در حوزه نیجریه چقدر میدانید؟ اینها ذخایری هستن که بعداً صداش در میاد. چه کشورهای خوبی، کنیا، گینه، سومالی. یعنی دستم گذاشتید قشنگ روی جایی که از هر 10 نفر 8 نفرشون دزد دریایی هست. کاملا به درد شما که دزد تاریخ و فرهنگ و سرمایه‌اید میخورن. ما در سوریه جبهه مقاومت بیکار نبوده و وقتش برگه هایی داره که رو خواهد کرد. پس این برگه ها رو نگه داشتید واسه کی؟ 4 روز دیگه فقط میتونین باهاشون توی جهنم دور هم جمع بشین اسفامیل بازی کنین ها؟ شما با ما همسفر اومدید برای تشییع، آقا اومدید که ایران، از کنیا کوبیدید پا شدید اومدید ایران برای تشییع. سخت بوده میدونم. خب برای چی اومدید واقعا؟ توی جنگ 12 روزه ما نبودیم، توی جنگ اخیرم ما نبودیم. هموطنان آفریقاییمون دارن کشور رو تحت کنترل خودشون میگیرندی. یا آفریقایی داره از یه ایرانی میپرسه چرا اومدی؟ واسه قسمت سختش نبودن دیگه، ولی واسه زرش پلو با مرغ ختمش خودشون رو رسوندن. هر جوری بوده میدونیم. کلا از جنگ فقط اون قسمت مربوط به تقسیم غنایمش رو دوست دارن. حالا جنگ 12 روزه رو نمیدونم، ولی اون جنگ آخری واقعا فرصتی بود که از کفتون رفت. 100 شب بزن و بکوب و بخور بخواب و به مال و سیغه کف خیابون از دست دادین رفت. تازه شبی 2 میلیون هم میدادن، الان 200 میلیون هم تو حسابت بود مگه نه؟ خب اینم از برنامه این هفته. یادتون نره ما رو از یوتیوب دنبال بکنید و عضو کانال یوتیوب ما بشین. کامنت هم فراموش نشه که من عاشق کامنت های شما. دمتون گرم که همیشه ما رو حمایت کردین. ما هم امیدواریم بتونیم با برنامه شما رو همیشه راضی نگه داریم. پس تا شنبه شبای بعدی، شب خوش.
میگفت سر تو پایین بگیر، بابا میگفت نزار بشه روح تسیر. بچه های تو کوچه هنوز تو فکر پرواز، حتی وقتی دیوارا میگن نمیشه بساز. همه اینجا دارن دوتا زندگی، یکی تو ویترین یکی تو خستگی، یکی واسه زنده موندن تو روز روشن، یکی که شبا بیدار میشه تو دل من. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. ما نمیخوایم بشیم قهرمان قصه، فقط یه نفس راحت به دور از قصه، یه بوسه وسط خیابون شلوغ، بدون ترس بدون قایم موشک و دروغ. نه بحث چپ و راست نیست اصلا، امشب حرف دل بیهوده نیست رسما. میلیون آدم زیر لب میگن با حسرت، میشه فقط زندگی کرد همین یه فرصت. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی.